حضرت بیدل میگویند قامت خم خجلت عمری تلف گردیده است، هر قدر مینوتهی شد سرنگونتر می شود. در این بیت حضرت بیدل بسیار یک معنی زیبای شاعرانه را بیان کردند. مثلا میگویند قامت خمگشته پیران میدونید برای چی هست؟ این از حساب خجالت زدگی عمری که تلف کردند است. چون انسان معمولا وقتی که خجالت میکشد شرمسار میشود، سری او خم میشود. بعد یک مثالی محسوس میارند، میگن مثلا مینا یعنی شیشه، همون شیشه که از او شراب هر چی که بود میگرفتن. میگن هر قدر مینوتهی شد، یعنی که هر قدر که وقتی که این شیشه پر است، بر فرضی که وقتی که شیشه پر است ما همین طور کرده در او آب را که ریزیم نیاز نیست به چی دیگر، آب خالی می شود. اما هر قدر که تهی تر شد ما باید این شیشه رو خمتر کنیم. مثلا به این طور ببینید، ما تا این طور او رو خمتر نکنیم آبی او کامل نمیرسد. یعنی که هر قدر این مینا تهی شد، خالی تر شد، سرنگون تر شدن میگیرد. انسان هم هر قدر که عمرش تلف گردیدن زیادتر رفتن گرفت او سرنگون تر شدن میگیرد. به این خاطر سرش خم شدن میگیرد. سرنگون یعنی سرش خم میشود. خب نکته دیگری که میتوان گرفت از این گفته این است که دوستان همین آب را هم اگر تصور کنیم یک در داخل ظرف خود یک معیاری معین، یک اندازه است، شاید نیم لیتر است، شاید 1 لیتر، شاید 5 لیتر. حالا عمر ما هم مانند همین است، یک اندازه دارد. از این که ریختن گرفتیم یک روز نه یک روز این تهی می شود. عمر ما هم آهسته آهسته با این گذشته روزها تهی می شود. این کال بعد روز دیگر روح این رو ترک می کند. به این خاطر تا روزی که این آب دارد، تا روزی که این جان دارد، به قدر لحظه ها رسیم از عمر خود ثمرناک استفاده بریم.